یک نفر دیگر که برای چه کسانی که از روسیه میآیند تو من میکنی که اونها خیر نکنند؟ اگر تو ذره انصاف داشته باشی، همون شخصی که از روسیه میآید حال امر پرس، بیچاره را همش کسلی هستند، همش حالت بد دارند. با از کدام همون بیرحمی رفیقش پول گرفته است با پرسنت، هل همون بگیم پرسنت همون را کنده میتواند خلاص و پول ندارد بیچاره. وای روسیه از خوشی و خرسندی تماشا نرفته است، وای برای نمی تنگی زندگیش رفته است، وای برای شکم ما و شما را سیر کردن نرفته است. وای فرزندکای زیاد دارد. چرا خدا وای میبخشد، پیغمبر میبخشد، شما بیرحمان میبخشید؟ پیغمبر خدا میگه ابدا بنفسک فتصدق علی. ای امتی من، تو اگر جوانمرد باشی به گفت هر آدم توجه ندی، بلکه پول یافتی اول نفس خودت سیر کن، خودت سیر کن. فتصدق علیها، بر نفس خودت لباست خوب کن، شکمت سیر کن. فاین فضول شیء فلاهلک. خودت سیر کردی، لباست بود شد، شکمت سیر کرد، بهترین نعمتهای خدا را خوردی، گذر در فرزندها، زن و فرزند تسیر کن. فاین فضول عن اهلک شیء. اگر ما بودایی که فرزندها سیر کرد، زنت سیر کرد، خودت سیر کردی، این حالت چیکار کن؟ این حالت فها کذا و ها کذا، بعد برای مردم ده خیر احسان کردن بگیر. این بیچاره خودش گرسنه است، این بیچاره دادری بیزن دارد، خواهری بی شوهر دارد، پدری موی سفیدی بیمار دارد، مادری بیمار دارد. اونها را تأمین کند یا شکم ما و شما را سیر کند؟ چند سو میارد؟ ما من کردیم، نکنه جوانای عزیز، اینا سیر نمیکنن. آوردیم پول ذخیره کنین برای روزهای خودت تبابت کن. خودش بیچاره همه شیش کسل میآیند، خودت تبابت کن. نفقه پدر مادر را برسان، دادری بیزن تا زن بده. اگر مبلغ